معروفترین منتقد ولادیمیر پوتین، الکسی ناوالنی، با این هواپیما به روسیه برگشت. علی‌رغم احتمال دستگیریش. اینجا در فرودگاه ونوکووی مسکو طرفدارانش نامش را فریاد می‌زنند. پلیس بعضی را بازداشت می‌کند. دستگیری برای ناوالنی و هوادارانش دور از ذهن نبود. اما آنچه کسی انتظارش را نداشت این بود که هواپیما مسیرش را تغییر بدهد و به فرودگاهی دیگر در مسکو برود، فرودگاه پوشکین. حالا آقای ناوالنی از اینجا 60 کیلومتر با هوادارانش فاصله دارد. بعد از پیاده شدن از این هواپیما در فرودگاه پوشکین دستگیر شد. او 5 ماه پیش در روسیه تا پای مرگ رفت. از مسمومیت با نوویچوک، سم مورد استفاده در سلاح شیمیایی از دوران شوروی سابق. مخالف سیاسی 44 ساله گفته بود دلش برای شهرش مسکو تنگ شده. آقای ناوالنی بلیت یک طرفش را از برلین پایتخت آلمان خرید، کشوری که بعد از مسمومیت وقتی در کما بود به آنجا منتقل شد. البته بعد از چند روز کارزار بین المللی تا اجازه خروج از روسیه را پیدا کند. بعد از اینکه حالش بهتر شد گفت ولادیمیر پوتین این بلا را سرش آورده و به خواست خودش به آلمان نرفته و می‌خواهد برگردد. دولت روسیه گفته به دلیل محکومیت او در یک پرونده اختلاس مربوط به 6 سال پیش دستگیر و زندانیش می‌کند. اتهامی که آقای ناوالنی رد می‌کند. یک اتهام جدید هم علیه او مطرح شده. اینکه با کلاهبرداری به حساب چند مؤسسه غیر دولتی از جمله بنیاد مبارزه با فساد که متعلق به خود اوست پول واریز کرده. ولی خودش میگوید که آقای پوتین با پرونده سازی برای او خواسته جلوی بازگشتش به روسیه را بگیرد. آخرین کاری که پوتین میتونه بکنه اینه که یه پلاکارد بزنه روی کرملین که روش نوشته باشه الکسی لطفاً تحت هیچ شرایطی بر نگرد خونه. اما اومدن به آلمان تصمیم من نبود. آلمان کشور باحالیه اما به اراده خودم نیومدم. چون داشتن میکشتنم اومدم اینجا. الکسی ناوالنی میگوید رئیس جمهوری روسیه از اون میترسد. ادعایی که ولادیمیر پوتین مسخره میکند. حتی نامش را به زبان نمیآورد. بیمار برلین خطابش میکند. یا به جای سیاستمدار بلاگر معرفیش میکنند. اما این به معنای مسموم کردنش که نیست. کی باهاش کار داره؟ اگه میخواستن مسمومش کنن دخلش رو میآوردن. زنش از من خواست و من فوراً دستور دادم برای درمان به آلمان ببرنش در همون لحظه. آقای پوتین چه بترسد چه نترسد، بازگشت الکسی ناوالنی دردسری تازه برای اوست. دستگیریش میتواند باعث تظاهرات و واکنش دولت‌های غربی شود و رها کردنش میتواند ضعف کرملین تلقی شود. همچنین عزم او برای شرکت در انتخابات پارلمانی پیش رو چالشی مضاعف برای ساختار قدرت خواهد بود. پرهام قبادی، بی بی سی.